این را من برای دنیای امروز عرض میکنم، برای مسلمان و غیر مسلمان. فرعون ها اینا کفار بودن، ابو سفیان ها، ابو جهل ها، اینا یک قوانینی برای خودشون داشتن، ظلم هایی کردن. اما ظلم های تمام این را و تمام کفار را در طول تاریخ، اینا رو با هم ملاحظه کنید، با ظلم اونایی که به اسم اسلام حکومت کردن، بنی امیه، بنی العباس، کدوم بیشتره؟ در تاریخ شداد و فرعون و مشرکین مکه و نمرود و اینها دیدید یه جا در چند روز فقط بیش از 30,000 مرد و زن و بچه رو بکشن و سر ببرن. این کارو معاویه کرد، اسمش هم اسلام بود، معاویه هم اسمش رو خلیفة المسلمین میگذاشت. یه چیزی از کفر و کفار بدتر مطرح کردن به نام اسلام. یه نفر از علمای عامه است، معروفه، میگه اگر روز قیامت ما بیاییم و تمام ادیان بیان، ادیان همه ظالمینشون رو بیارن و ما مسلمان ها یه دونه حجاج رو بیاریم، برنده هست. حجاج کی بوده؟ اسمش بوده نماینده خلیفه مسلمین عبدالملک ابن مروان، به اسم اسلام حکومت میکرده، اسمش هم اسلام بوده، مظهرش هم مظهر اسلام بوده، نمازم میخونده، روزم اسمش این بوده میگرفته، حجم میرفته. برای نجات دادن آینده دنیا از مظالمی که تا امروز هم گریبان مردم در همه جای دنیا، شماهای فرهنگی ها با سوادات و هر جای دنیا هستید، مطالعه کنید تاریخ، ببینید برای آینده همه با هم یه فکری بکنید.